در فراگرد بغرنج انباشت سرمایه پس از تراکم و تمرکز و انحصار، بخشی از نقدینه خود را از روند تولید آزاد می کند و به صورت سرمایه خالص مالی به جریان می افتد. به این ترتیب به میزان انبوهی ثروت فردی بر کل روند تولید چیره شده و بر سیر آن تأثیر می گذارد. اصل کمترین سرمایه برای بیشترین بهره، رقابت طبیعی کار با سرمایه را به رقابت شدید سرمایه با سرمایه دگرگون می کند. هرگاه سرمایه به سودی هم ارز با موازین مشخص رقابت در بازار دست نیابد، کل نظام سرمایه داری دچار بحران می شود. تبیین جهان، قسمت 56. آشنایی با برخوردهای مکانیکی در زمینه‌های مختلف، در حیات، در روانشناسی، در علوم اجتماعی. برخورد دیدگاه ماتریال مکانیک در حیات. در قلمرو حیات اینجا مکانیست ها چطور برخورد میکنند که البته در موردش قبلا هم صحبت هایی کردیم که باز از خود اوپارین میخونم. طبق نظریه مکانیستی که در دنیای علمی قرن گذشته یعنی قرن 19 متداول بود و تا اندازه‌ای تا به امروز هم حفظ شده است، شناخت حیات به صورت عامش فقط شامل توضیحات کامل از حیات بر حسب قوانین فیزیک و شیمی و شرحی کامل از همه پدیده های زنده به مثابه پروسه های فیزیک و شیمیایی است. خب خارج از فیزیک و شیمیایی هم که چیزی به رسمیت شناخته نیست. باز اوپارین اگر این نظریه پذیرفته شود، دیگر برای قانون زیست شناسی هیچ محل ویژه‌ای باقی نمیماند. در واقع تنها یک قانون وجود دارد که هم بر جهان غیر عالی و هم بر پدیده هایی که در موجودات زنده روی میدهد حکم فرماست و این در حقیقت به معنای انکار هر گونه تفاوت کیفی میان موجودات زنده و اشیاء غیر عالی است. موجودات غیر زنده نباید مانند مکانیست ها عمل کرد و هر آنچه را که مشمول فیزیک و شیمی نمی شود ویتالیستی یا فوق طبیعی قلمداد نمود. آخه اینها در اون دورانی که به اصطلاح میدوندار بودند هر چیزی هم که با حرف خودشون نمیخوند با مارک متافیزیکی یا ویتالیستی بهش حمله و هجوم میکردن و حالا این حرف خود اوپارین هست. خب میبینیم که در همینجا نکته جالبیه که چطور مکانیست ها در ضدیت و در دافعه اسکولاستیسم خودشون رو پرتاب کردند به یک سمت دیگه، ولی در جایی نشستند، در موضعی پناه جستند و ایستادند که مجبور میشند هر واقعیتی رو از ترس افتادن به دامن اون واقعیت‌های حقیقی رو منکر بشن. یعنی دافعه خود به خودی، نه دافعه آگاهانه. اگر آگاهانه میدونستند که کجای اون غلطه و بده به اندازه کافی ازش فاصله میگرفتند، ولی دافعه خود به خودی اون پرتشون کرده به موضعی که هر واقعیت دیگری رو هم با مارک ویتالیستی یا متافیزیکی مجبورند ازش فاصله بگیرند و خلاصه محدود کردند و تنگ کردند نظرگاه خودشون در همین چارچوب‌های فیزیک و شیمیایی. باز از قول اوپارین اینها کوشش می‌کردند که با ساده سازی‌های مکانیستی و تکیه صرف بر قوانین فیزیک و شیمی
در شرایطی که هنوز شیمی حیاتی پایه‌گذاری نشده بود یا به تازگی پایه‌گذاری اولیه آن شروع می‌شد، حیات را پدیده‌ای تصادفی جلوه دهند. مثل اینکه کم کم داریم وارد تبیینشون از جریان تکامل هم میشیم که این طرز تفکرهایی که در شناخت، علیت الی آخر داریم میبینیم سرانجام از کجا سر در میاره. خیلی خوب. از نظر اینها قوانین زیست شناسی که شناخته نبود و قابل فهم نبود براشون، در چارچوب فیزیک و شیمی هم که جایی برای حیات وجود نداشت. پس حضور حیات نه یک حضور ضروری و قانونمند، بلکه یک حضور تصادفی است. آیا تصادف در پیدایی زندگی جایی دارد؟ زندگی چگونه پدید آمد؟ برای پاسخ بیایید سفری کنیم به گذشته‌های خانه‌مان زمین. گذشته‌های دور دور. برویم به 4 میلیارد سال پیش. زمین آن روز هسته‌ای داشت سیلیکاتی، پوسته‌ای کربنی و جوی آکنده از گازهای آمونیاک، هیدروژن، متان و بخار آب. مولکول‌های گازی این عناصر در جو زمین شناور بودند و پرتو فرابنفش خورشید آنها را بمباران می‌کرد. نتیجه شکسته شدن تدریجی این مولکول‌ها بود. شکستنی که راه را برای ترکیب این عناصر با یکدیگر باز می‌کرد. ترکیب این عناصر نخستین مولکول‌های عالی را به وجود آورد. برای نمونه اتم‌های کربن، هیدروژن، آزوت و اکسیژن پس از آمیزش با متان، آب و آمونیاک اسیدهای آمینه را به وجود آوردند و اکنون داستان زندگی در آستانه نگارش بر کتاب قطور تکامل بود. داستانی که قهرمانش در آن روز یک عنصر معدنی بود، کربن. اما چرا؟ شکل هندسی کربن به آن اجازه می‌دهد با گونه‌های بسیار اتم‌های دیگر جفت شده ساختارهای محکم به وجود آورد. کربن حتی زنجیره‌های بسیار بلند مواد عالی را به وجود می‌آورد. کربن همچنین می‌تواند الکترون‌ها را از یک سوی زنجیرها به سوی دیگر بکشاند. همان کاری که بشر توانسته با اختراع بافت‌های عصبی و ارتباط‌های الکترونیکی انجام دهد. بنابراین مولکول‌های زنده از ترکیب اتم‌های کربن، اکسیژن، هیدروژن، آزوت، فسفر و گوگرد به وجود آمدند و نه هیچ چیز بیشتر. به محض اینکه این مولکول‌ها در جو پدید آمدند، همراه باران در اقیانوس نخستین افتادند و حفاظت گردیدند. آری، باران‌های مداوم مولکولی اسیدهای آمینه، اسیدهای چرب و طلایه‌داران لیپید را به ارمغان آوردند. به نظر می‌آید در این دوره 2 مولکول اسید فرمیک و اسید دی اکسید ریبونوکلیک نقش مهمی بازی کرده باشند. این 2 گاز زیر پرتوهای فرابنفش 2 باز از 4 باز دی ان ای یعنی عامل وراثت را آفریدند. 2 حرف از 4 حرف رمز ژنتیک که شاخص موجودات زنده است. و طی این فرایند طولانی، قانونمند و پیچیده، نخستین پگاه زندگی از افق دنیای بیجان سر برآورد. روندی که واژه تصادف را به سخره گرفته جایی برای آن باقی نمی‌گذارد. ژاک مونو، زیستشناس، کارشناس ژنتیک و برنده جایزه نوبل سال 1965 زیستشناسی میگوید همان قوانینی که در آن شرایط نخستین آغاز زندگی ماده را ساماندهی کرد، به ضرورت باید روند تکاملی آن را هم راهنمون میشد. البته اگر مواد را تنها همانند سنگریزه انگاریم،
پیدایش کالبد زنده ممکن به نظر نمی رسد. اما اگر آنها را در راستای تاریخی طولانی بنگریم، دیگر شبیه سنگ سخت نخواهد بود. دکتر ژوئل دروزنای نیز درباره دیدگاه پدید آمدن تصادفی زندگی میگوید: زندگی می آفریند. با صرف انرژی تکامل می یابد و می میرد. اما ماده جان ندارد، حرکت ندارد و قادر به آفرینش نیست. با مقایسه دنیای زنده و دنیای جماد نمی شود آن دو را یکسان انگاشت. هرچند تا پیش از این نمی دانستند مولکول ها از اتم تشکیل شدند و سلول ها از مولکول، و بنابراین زندگی را به تصادفی شگفت‌انگیز نسبت می دادند و ناآگاهی خود را پنهان می کردند. هنوز هم هستند گروهی از دانشمندان که آفرینش را تصادفی می انگارند. آنها بر این باورند که در زمین نخستین پاره این مواد شیمیایی به صورت تصادفی با یکدیگر درآمیختند و نخستین کالبد زنده را آفریدند، که البته امروز این نگره ارزشی ندارد. کشفیات و تجربه‌های چند سال اخیر این نگره ارائه شده در سالهای 1950 را تایید می‌کنند. زندگی از روند تکامل مواد سر برآورده است، همان موادی که از مهبانگ منتشر شدند. ابتدا مولکول‌های نخستین روی زمین را ساختند، سپس سلول‌ها را، گیاهان را و آنگاه حیوانات را. در حقیقت این راه 100 میلیون ساله خود مرحله ای از همان تاریخ تکامل است. پس از تولد زمین مولکول‌ها سامان یافتند، بزرگ و بزرگتر شدند و به سلول انجامیدند. سلول‌ها نیز به صورت کالبد زنده درآمدند. این در حالی است که نگاه ماتریال مکانیک به پیدایی زندگی تنها یک رخداد است که میتوان آن را تصادف نامید. البته به گفته این دیدگاه تصادفی مبارک و میمون. ماتریال مکانیست ها عقیده داشتند و اکنون نیز بعضی بر این باورند که ماده بیجان عالی روی زمین اولیه بر اثر یک تصادف میمون و مبارک به اجسام جاندار تبلور یافته است. قراری نبوده که ما بعد از گذشتن از جمادات و اون فازهای میانی و امثالهم برسیم به حیات. تصادفی البته مبارک به اینجا کشوند. معناش این است که فردا هم تصادفی البته نامیمون و نامبارک ممکنه همه کاسگوزها رو به هم بریزه. پس آینده ای محتوم، موفق و پیروزمند در سر راه هیچ کس نمیتونه بگه هست، که بعد به اعتبار اون بیاد مبارزه بکنه و فداکاری بطلبه و شهادت بطلبه و الی آخر. بر اساس همین تفکرات هم بود که با روش‌های خیلی ساده مکانیست‌ها تلاش داشتن که توی آزمایشگاه سلول زنده بسازن، خلقش بکنن، که اشاره کردیم که مثلا بوشلی چی کار میکرد؟ روغن زیتون رو میمالید به چند قطره روغن زیتون رو به محلول پتاس و یک آمیب مصنوعی ازش میساخت که حرکت داشت، پاهای لرزونی داشت و مدعی بود که این زنده است. و طبیعی هم هست با چنان درکی آدم دست خودش رو میبنده دیگه. قرآن گفته بود دست خودشون رو میبندن، پس اون میشه موجود با حیات. در حالی که به قول اوپارین که خودش از یک موضع ماتریالیستی هم و دیالکتیکی هم حالا برخورد میکنه، ببینیم که خودش به اینها چطور میخنده هرگاه به تمام عظمت این تکامل تدریجی که حالا بعد صحبتشو خواهیم کرد. در ماتریالیزم مکانیستی که به هیچ وجه نمیشه صحبت از عظمت و این حرفا کرد، کمان که صحبت از میمون و نامیمون هم غلطه. بعد خواهیم رسید که اصلا در دیدگاه ماتریالیستی هم کلن عظمت نظیر همون که اون دفعه واژه تکامل رو به دقیق ترین معناش گفتیم قابل
استفاده ازش نیست. هرگاه به تمام عظمت این تکامل تدریجی کاملا پی ببریم، در میابیم که تلاش‌های نومیدانه‌ای که حتی همین اواخر به عمل آمد تا تکون خود به خود حیات را به طریق مصنوعی در آبگوشت‌های فاسد و خیسانده مواد عالی از نو ایجاد کنند، یعنی خلاصه تلاش‌های ساده سازانه‌ای که با آزمایشات مختلف که حیات رو خلق بکنه، چقدر مضحک و ساده لوحانه است، یعنی چقدر ساده قلمداد کرد. خب این هم نحوه برخورد ماتریالیستی مکانیکی در مسئله حیات. همونطور گفتم ما مجبوریم با یک اشاره هایی به هر حال حرفم رو برسونیم تا بعداً اگر کسی خواست زیادتر در موردش مطالعه کنه. برخورد دیدگاه ماتریال مکانیک در روانشناسی. خب در مورد روانشناسی ما قبلا یک مقداری در جاها و مناسبت‌های مختلف از برخوردهای روانشناسی آنچنانی صحبت کردیم. همینطور دیدیم که علم و فلسفه که نه تنها از کلیسا و اسکولاستیزم بریده بودند، بلکه به علت جوانیشون از یک نوع افراط به یک نوع افراط دیگه افتاده بودند، چطور دچار یک برخورد عکس العملی شدند، برخوردی که یادآوری میکنه حرکت پاندول ساعت رو که همین که مثلا میره به منتها الیه راست، خودش نیرو میگیره برای اینکه از این طرف بیاد بره تا منتها الیه چپ. اینطوره که ماتریالیست های مکانیست در مقابل هر آنچه که در بینش ماشینیشون نمیتونست بگنجه موضع گرفتند و باز هم میگیرند. یعنی خلاصه افزاروارگی، ماشین زدگی، افزاروارگی صرف به علت ساده سازی های ماشینی در شناخت، در علیت، در تبیین جهان. و نهایتاً ما میدونیم که اگرچه ماتریال مکانیست ها تا حدی علم و فلسفه را از گرداب اسکولاستیزم بیرون کشوندند، ولی به دلیل دره عمیقی که باز بین خودشون و بین واقعیت فاصله هست، در حقیقت امر به دلیل تعابیر و تفاسیر مجازی و نه حقیقی که عرضه کردند و میکنند، در حقیقت یک نوع ایدالیسم جدید رو ترویج میکنند. آثارش هم در تمام زمینه‌های علوم دیده شده، مقداری هم ما اشاره کردیم و باز هم حالا در روانشناسی بهش اشاره میکنیم. اگر یادتون باشه از یک دکتر جیمز راش امریکایی، یک روانشناس، صحبت کردیم هول و هوش سالهای انقلاب امریکا، که از اون ذهنی گرایی ها دست برداشته و به اصطلاح اومده برخورد عینی و مادی بکنه. دکتر راش کتابی داره به نام طرز کار ذهن مادی. من جملات پایانی کتاب رو فقط میخونم که خودش روشنگره که روانشناسی چه مسیری رو داره طی میکنه و بعد ادامه میده. اکنون طرحی از تحلیل خود انسان را به آخر رساندم. کوشش کردم که غایت طبیعی و روش تفکر را نشان دهم. فرض را بر این گرفته ایم که با درجه از موفقیت تحقیق در ذهن را به عنوان یکی از کارکردهای فیزیکی
حواس فیزیکی و مغز به انجام رسانیدم. پس به قول خودش ذهن رو به عنوان کارکرد فیزیکی حواس فیزیکی این یک ماده ملموس تلقی کرد. گفتیم ماتریالیسم مکانیستی چیز غیر از این نمیتونه ببینه. تا آنجا که خوانده و شنیده ایم کوششی از این گونه از هر حیث تازگی دارد و گرچه سابقه اعتقاد ما در اون سالهایی که داره می‌نویسه، سال مرگش 1869 است، و گرچه سابقه اعتقاد ما بر مادیت ذهن دست کم به دموکریتوس و اپیکور میرسد، و گرچه در گذشته دور هم هست یونان باستان که اپیکور و دموکریتوس هم از اینکه همه چیز مادی هست صحبت میکردند، با این همه نویسندگان جدید عموماً پایه‌های تحقیقات خویش را بر روحانیت ذهن نهاده‌اند. من میخوام بگم که ذهن روحانی نیست و مادی است. حرف ما عقیده غیر مادی بودن ذهن را به دور انداخته ایم. ما راه را بر نفوذ متافیزیک، مذهب، نظریات عوامانه، هم نواگری و هر انگیزه غیر قابل تحقیق، من اضافه کنم انگیزه غیر قابل تحقق، غیر ملموس و محسوس، در بررسی های خیش بسته ایم. همچنان که این عوامل در کار یک شیمیدان به هنگام تجزیه یک سنگ معدن که جدیداً کشف کرده راهی نیست، همچنان که این عوامل را در کادر فیزیک و شیمی هیچ راهی نیست. ما از روشی صرفاً فیزیکی آغاز کردیم و این روش را تا رسیدن به هدف دقیقاً دنبال کردیم در روانشناسی. اگر این روش به کشف حقیقتی مثمر ثمر منجر شده باشد، بدان سبب است که مشاهده و اندیشمان را تنها روی طبیعت متمرکز ساخته ایم و معتقد بوده ایم که چیز غیر قابل درک دیگر در زیر و زبر یا پس و پیش آن وجود ندارد. تا اونجایی که ضربه رو میزد به اسکولاستیکا حرفش مترقی بود، اما تا اونجایی که دچار افراط در اون حد شده که میخواد روانشناسی انسان رو صرفاً فیزیکی به قول خودش مطالعه بکنه، لابد نتیجه گیری های درستی نیستند. قبلا هم اشاره کردم بر همین اساس بود اینطور مادی و خشن دیدن همه آثار و عوارض ذهن انسان بود که این دسته از روانشناس ها معتقد بودن که اختلال روانی وجود نداره الا اینکه ضایعه مغزی، یعنی فقط وقتی مغز ضربه خورده باشه، یک ضربه ملموس و محسوس، یه جاش خراب شده، خون مردگی پیدا کرده، اختلال. ملاحظه می‌کنیم دست خودشون رو میبندن در شناختن واقعیت. چه واقعیتی است؟ بسیاری اختلال‌های روانی ما داریم معلول ضربه نیست، کارکردها خراب شدند، به قول معروف سیما قاطی شدن، حالا شکست در عشق، شکست در نمیدونم هر چیزی. خب بقیهش رو از این کتاب روانشناسی و روانپزشکی علمی می‌خونم. بنابراین ادامه همین خط روانپزشکی سده 19 زیر سیطره آنچه که از نظر فلسفی ماده‌گرایی مکانیکی مینامندش قرار گرفت. شعار این روانپزشکی این بود: بیماری روانی تنها هنگامی وجود دارد که مغز ضایعه‌ای عضوی دیده باشد. لکن چون در نوروزها اثری از ضایعه عضوی دیده نمی‌شد، نوروز داره، نوروتیک، اختلال روانی داره ولی ضایعه مغزی نداشته، لذا این شیوه برخورد نقطه ضعفی پرانتز پاشنه آشیل داشت. یعنی پس بخشی از واقعیت رو نمیتونه ببینه.
تا اونجایی که ملموس و محسوس بود چرا؟ تا اینجایی که در کادر بینش مکانیکی می‌گنجید چرا؟ اما خارج از اون نه. سراسر تاریخ اندیشه پر از شواهدی است که نشان می‌دهد نظرگاه ماده گرایانه مکانیکی معمولاً بینش پندارگرایانه را به دنبال داشته است. پس ببینید این فقط ما نبودیم که گفتیم اینها به این ترتیب ایدئالیسم جدیدی رو عرضه کردن. نه، این نویسنده است غیر خداپرست، خودش ماتریالیست دیالکتیک. ببین خودش چی میگه. عمدن من از روی این مدارک میخونم که هیچ جای اما اگری نمونه، خودشون میگه. پس نظرگاه ماده‌گرای مکانیکی معمولاً بینشی پندارگرایانه را به دنبال داشته است، بینشی که از نقطه ضعف ذاتی نظرگاه ماده‌گرایانه مکانیکی مایه گرفته است. پس ذاتاً این یک بخش از واقعیت رو نمیتونه ببینید، دچار پندار متوهم میشه در اونجا. پس اون روز که ما گفتیم که فرضاً اگر در عین بروبیای ماتریالیستای مکانیک که هر چیز رو با انگ ویتالیستی و متافیزیکی محکوم میکردن، اگر اون روز ما بهشون میگفتیم که شما خودتون هستید که واقع گرا نیستین، چیز بیجایی نگفته بودیم. روانپزشکی امریکایی نیز از این قاعده مستثنا نبود، چون در نوروزها ضایعه عضوی دیده نمیشد. لذا در آستانه، ببینید مقدمه پس چی گفت؟ همیشه این شکل تفکرها عکس برگردونشون هم به دنبال داشتن، بینش پندارگرایانه رو. روانشناسی امریکایی هم از این مستثنا نیست. چون در نوروزها ضایعه عضوی دیده نمیشد، لذا در آستانه سده 20 گروهی از مکتب‌های روانپزشکی پیدا شدند که ادعا می‌کردند علت نوروزها را در پدیده‌های روانی یا روانشناختی صرف یافتند. پس معکوسش، عکس العملش اینه. و لذا معالجه آنها نیست تنها از راه روان درمانی، پسیکوتراپی امکان پذیر است. یکی از این مکتب‌ها، یعنی مکتبی که مقدر بود در بازار روان درمانی ها برنده شود، فرویدیسم بود. مکتبی که مکانیزم نوروزها را در روند روانی موسوم به واپس زدن، که حالا در موردش بحث خواهیم کرد، میدید. یعنی دقیقاً عکس العمل اونه که حالا بعد خواهیم دید. فروید خودش یک ماتریالیست مکانیست. پس از جنگ اول جهانی، روانکاوی یعنی تحلیل روان یا درون نگری به شکل فرویدی یا اشکال دیگر آن به صورت گرایشی مسلط در روانپزشکی امریکایی درآمد و روان درمانی شکل عمده معالجه شد. از این قرار آونگ قوس کامل مسیر خود را از شیوه برخورد مکانیکی ضایعه عضوی، ضایعه مغز، تا نظرگاه درون نگرانه پندارگرایانه طی کرد. یعنی همون پاندولی رو که مثالش رو می‌زدیم. ممکن است برای ما به نظر عجیب برسد که این درونگرایی که ایدئالیسم را به ذهن متبادر می کند و فروید به آن متصف است چه ربطی دارد به اینکه خود فروید یک ماتریال مکانیست باشد. توضیح می دهم. همینطور که الان اینجا به اصطلاح به مسیر علمی و عکس العملی آونگ اشاره کرد، عکس العمل آن نظریه ماتریال مکانیکی که می گفت تا ضایعه عضوی نباشد کسی بیمار نیست، این است که روانکاوها هر نوع رابطه عینیت و مادیت مغز را هم منکر شده و بگویند که همه دیوانه و نوروتیک هستند، بدون اینکه یک معیار یا یک پایه عینی در مغز مد نظرشان باشد. از آنجایی که فروید یک ماتریالیست مکانیست است، تلقیش این است که باید برای خاطرات در پی یک محل مادی بود، انباری که خاطرات در آنجا انبار شده باشند، چرا که از خاطرات هم تلقی ماده مانند دارد. خاطرات کجا می روند؟
جوابش این است که به بایگانی مغز می روند، در تاریخخانه، جایی که اسمش را ضمیر ناخودآگاه می گذارد. انباشته می شوند، رویشان فشار می آید و مثل فنر دارای نیرو می شوند. هرچند یک بار فنر با جهش زیادی باز می شود و صاحبش را می آزارد. خاطرات زنده می شوند، حالا چه در رویا یا در هر شرایط دیگر. در ضمن این خاطرات فردی و نژادی تا 6 سالگی هم شکل گرفتند و بعد غرایز پیرامون محور صیانت ذات و جنسیت تمام رفتار انسان را تعیین می کند. سرانجام و در یک کلام، در دیدگاه فروید چه چیزی تعیین کننده رفتار، حرکت، زندگی، کار و مبارزه انسان است؟ جنسیت و خاطرات فردی و نژادی جنسیش این عامل مقدم است. این عامل اداره کننده انسان است، اما از اینکه بخواهد یا نخواهد. حرفهای فروید در ظاهر خیلی خریدار پیدا کرد، گویا اینکه در مورد روش کارش خودش به روشنی می گفت که من این حرفها را می گویم، با یکدیگر نیز می خواند. اگر علم راست می گوید عکسش را ثابت کند. و چون علم آن زمان نمی توانست ثابت کند، زیرا سیستم علائم ثانوی، انعکاسات مختلف و تجهیزات انطباقی انسان از نظر علمی دقیقاً روشن نبود، لذا کسی نمی توانست به مبارزه ایشان بیاید. پس حرفهایش درست بوده، چون علم عکسش را ثابت نکرد. البته علم امروز خوشبختانه ثابت کرده است. خب، از کتاب بررسی انتقادی روانکاوی میخوانم یا اشاره میکنم. وی یعنی فروید با پدیده‌های روانی همچون اشیای مادی برخورد میکند. اگر آنها خاطرات اینجا نیستند، لابد آنجا هستند. این سوال همانقدر مضحک است که ما بگوییم نور چراغ وقتی نیست کجاست؟ اگر توجه کنیم این نور جای دیگری نرفته که آنجا را نورانی کند، بلکه باید دید حاصل چه مکانیسمی بوده. اینجا هم همینطور است. از همان کتاب پاولوف اگر بخواهم فرق روانکاوی رایج در غرب را با یک روانپزشکی علمی مثال بزنم، مثال مشخص آن را هم میتوان ثبت کرد. دختر خانمی به نام ایرویچکا به وسیله مادرش لوس بار آمده است. مثلا دیر به خانه می آید یا بی نظم و بی انضباط است. یک بار به تصادف مادرش به او اعتراض می کند. ایرویچکا عصبانی می شود و فنجان و یا بشقاب را به سمت مادرش پرت می کند. این فنجان یا بشقاب به چشم مادرش خورده و خونی می شود. بلافاصله در چنین فضای روانکاوانه‌ای مادر دختر 17 ساله را به مطب روانکاو می برد. روانکاو چه کار می کند؟ بلافاصله تحلیل از کودکی و کلی دستورات روانکاوانه، در نهایت دوش آب سرد، دوش آب گرم، استراحت برای رفع عصبانیت، آخرش هم قرص‌های خواب‌آور که روانکاوهای جدید می‌دهند. فرض کنیم که این بیمار را می‌خواهیم از مطب روانکاو به مطب روانپزشک ببریم. می‌خواهیم ببینیم راه حل‌ها چقدر متفاوت است. در قدم اول وقتی بخواهیم با این مسئله درست برخورد کنیم، نه برخوردی که از آنجاها مایه گرفته، ابتدا باید به او گفت تو بیمار نیستی. نه قرص می‌خواهد و نه دوش آب گرم و سرد حلال مسئله است. تجدید تربیت اجتماعی می‌خواهد و بنابراین باید این شکل روانکاوی ها را کنار گذاشت و در یک نظام و نظم واقع‌گرا کتابخانه، ورزشگاه و آموزشگاه‌های اجتماعی درست کرد. یعنی به جای کلینیک‌های عریض و طویل
که در کشورهای سرمایه‌داری خیلی معمول هستند، به جای استفاده از درون کاویدن و روان کاویدن که هیچ وقت افتتاح زندانهای جدید را به تأخیر نمی اندازد، بایستی پرورش اجتماعی و ایدئولوژیکی را جانشینان کرد. یک تربیت درست داد، یعنی به جوان، به نوجوان و به بزرگترها جهانبینی و مکتب عشق و مبارزه داد تا راه خودشان را پیدا کنند. اگر انرژی ها در مسیر درست و در مسیر تکاملی مصرف شود، دیگر با صحنه‌های آنچنانی مواجه نخواهیم بود و الا تا ابد بایستی در چارچوب روش‌هایی که سرچشمه‌شان تفکر ماتریال مکانیک است دست و پا بزنیم و راه حل هم پیدا نکنیم. برخورد دیدگاه ماتریال مکانیک در علوم اجتماعی. و اما در علوم اجتماعی قبلا اشاراتی کردیم، مخصوصا در بعضی از این جامعه شناسی های مدرن. در هابز هم دیدیم که چطوری با تفکر مکانیکی خودش جامعه رو ساخت و جامعه رو اداره کرد و مشکلاتش رو حل کرد و بعدم لویاتان رو بار بشر کرد. این طرز تفکرهای مکانیکی و ماتریالیستی در علوم اجتماعی همیشه فصل مشترکشون اینه که جامعه رو باز ماشین بار می‌بیند. ماشینی دیدنم که معلوم چه نتایجی ازش در میاد. همچنان که اجزاء ماشین همیشه سر جاشون هستند، خیلی خوب، طبقات هم در جامعه باید همیشه سر جاشون باشه، فقیر و غنی. از طرفی تو ماشین دیدیم که انگیزه و اراده و پرستش و امثال هم مطرح نبود، اینجا هم همینطور. توی رشد اجتماعی اصلا صحبت انگیزه های متعالی مطرح نیست، سود است و سود. اونجا گفت فقط غذا، فقط غذا، فقط سود، سود. چیزی که مطرحه فقط رشد تولید و هرچه به اصطلاح بالاتر بردن. خیلی از مسائل هم لاینحل میمونه. به عنوان مثال علم اقتصاد سرمایه‌داری با پشتوانه فلسفی که پشتش هست ریشه میگیره از اصل اساسیش، قانون عرضه و تقاضا. مطابق قوانین اقتصاد عرضه و تقاضای کل هم رو باید به اصطلاح متعادل بکند. ولی میریم جلو در عالم واقع اینیم که بحران سرمایه‌داری همیشه عجین با بحران. بحران اقتصادی چیست؟ یکی از پیامدهای حرکت چرخ‌دنده‌های دنیای سرمایه‌داری پدیده است به نام اضافه تولید. برای نمونه یک کارخانه خودروسازی را در نظر بگیریم. این کارخانه برای به دست آوردن سود بیشتر تلاش می‌کند خودروی بیشتری تولید کند، اما در نقطه‌ای که هم جامعه از خودرو پر شده و هم خریداران دیگر قدرت خرید خودرو را ندارند، خودروهای تولید شده در انبارها باقی می‌ماند. یعنی همان اضافه تولید که حاصل به هم خوردن تعادل عرضه و تقاضا می باشد. در چنین شرایطی دیگر درآمدی به کارخانه نخواهد رسید. از این رو کارخانه نه تنها سودی نخواهد داشت، بلکه هزینه ها نیز پایه های وجودی آن را می لرزاند. از این رو هیئت مدیره در پی کاهش هزینه ها برمی آیند. نخستین حلقه ضعیف از زنجیره هزینه ها که قربانی می شود کارگران هستند. از این رو کارخانه هزاران کارگر خود را اخراج می کند. ورود هیولای بیکاری به جامعه. در این روند کارگران نیز دیگر درآمدی نداشته توان خرید خود را از دست می دهند. پایین آمدن توان خرید باز هم تولید کارخانه ها را بیشتر در انبارها انباشت می کند. روندی که معنایش چیزی نیست جز اخراج بیشتر کارگران
پایین آمدن بیشتر و بیشتر توان خرید و رکود و ورشکستگی. در این نقطه ارکان دنیای سرمایه‌داری به لرزه می‌افتد، چرا که غولی ویرانگر وارد جامعه می‌شود. بحران. چرا سرمایه داران انباشت می‌کنند که سرمایه گذاری کنند که سود ببرند؟ چنین رویه‌ای حتی در نظام‌های فئودالی هم وجود نداشت، چرا که سرمایه داری از راه فناوری و نوآوری بهره کشی می‌کند. در نظام سرمایه داری آنقدر سود انباشت می‌شود که مقدار آن از کل کالاهای مصرفی و توان مصرف کننده فزونی می‌گیرد و همین روند است که بحران را به وجود می‌آورد. پس از انقلاب صنعتی در سده 18 میلادی، چرخ‌دنده‌های دنیای سرمایه‌داری در جهان به حرکت درآمد. یک سده بعد، در سال 1825 ماشین سرمایه‌داری در باتلاق نخستین بحران اقتصادی فرو رفت. سال 1929 در حالی که جهان به تازگی از گرداب نخستین جنگ ویرانگر جهانی بیرون آمده بود، بحران اقتصادی خرد کننده دیگری گریبان کشورها را گرفت. حجم تولید جهان به کمتر از نصف رسید. در اون کادر، در چارچوب اقتصاد سرمایه‌داری و پشتوانه فلسفیش، این مسئله لاینحله. همونطور که مسئله حیات در اون چارچوب لاینحل بود و همونطور مثال ساعتی که 5 دقیقه عقبه لاینحل بود، اینجا هم همینطور. مسئله بحران نشون میده که سیستم چارچوبهاش خیلی تنگ و باید بشکنه. به هر حال پیوندها در این تفکر ماشینی سستند، تحلیلها ساده سازانه هستند، به عوامل خارجی پربها داده میشه. برای همین وقتی میخواد به درمان دردهای اجتماعی بپردازه، بارها دیدیم در مسئله گرانفروشی، در مسئله فحشا، میاد به سطحی ترین عوامل، خارجی ترین عوامل و در حقیقت مسئله رو لاینحل میذاره. مگه ندیدیم در فلسفه هابز که انسان گرگ انسانی از نظر اون. این چی ایجاب میکنه؟ انسانی با طینت اگویستی خودپرستانه، گرگ اونی که دیگه هم هست. پس برای چنین اداره، چنین جامعه، یک مکانیکالیزم خشن لازمه که دست آخرش از فاشیسم سر در میاره. این که به تغییر انسان اعتقادی نداره. انسان و اجتماع فطرتاً بایستی از طریق فشارهای خارجی اداره بشن و همین دلیل قائل شدن اون همه قدرت هست برای نیروی حاکم. میتونیم بحثمون رو ادامه بدیم. با این طرز تفکر انسان هم در مقابل تاریخ پاسیو میشه. ما جا دیدیم که چطور ذهن در مقابل عین پاسیو میشد. باز به همین ترتیب. به عنوان مثال خود فورباخ انسان رو بنده صرف در مقابل شرایط محیط میبینه. اونقدر هم در این اصرار کرد که باز دوباره خود مارکس و اینها بهش اعتراض کردن. نوشتن علیهش که واضعان آن آیین مادی که میگوید آدمیان فراورده کیفیات اجتماعی هستند و تربیت و دگرگونی انسان معلول دگرگونی کیفیات محیط و تربیت اوست، فراموش میکنند که کیفیات محیط به دست آدمیان دگرگون میشود و تربیت کننده خود باید تربیت شده باشد. داستان عبارت از این بود که در چنان طرز تفکری انسان در تمامیت کارهاش محصول جامعه است، خودش هیچ کار است که اینها میان بهش ایراد میگیرن. البته باز این مطلب که آیا حتی در تفکر ماتریالیستی دیالکتیکی مارکس و انگلس هم این مطلب جای ایراده یا نه،
یعنی میتونن با اعتقاد به ماتریالیسم برای انسان نقش اکتیو قائل بشند که به نظر ما نمیتونن. جاش در بحث‌های آتیمون در بحث تاریخ. به همین ترتیب روش‌های خشن مکانیکی، روش‌های از بالا و نه از درون، در تمام حیطه جامعه، سیاست، اقتصاد، جامعه شناسی و امثالهم، صاحبان این طرز تفکر رو میبره به سمت یک برخوردهای خیلی خشک مغز، خشک اندیشانه و ماشینی. مثلا فرض بکنین بر سر مسئله مالکیت آنچنان خشک اندیشانه برخورد میکنند که به جای اینکه تدریجاً قید و بندهای بهره کشی و استثمار رو باز بکنند، از قضا به جایی می افتند که ولو در یک مقطع کوتاه تضعیف بشه، بعداً از قضا بیشتر رشد بکنه، که باز هم بحث مفصلترش رو میگذاریم برای بعد.